سلام، سعید شیروانی هستم. من مانی هستم. من آرمان جمالی هستم. دوستان بهم میگن آرش میدوست ولی خب شاید هم راست بعد اینکه ما یه استودیوی خیلی خوشگل داریم سمت شماله، استودیو سعید شیروانی. من به اتفاق بچه‌ام هر روز میشیم اینجا کار می‌کنیم و کارهای هنری انجام میدیم و کارهای سینمایی انجام میدیم. مرتب به شیطون گروه و اینکه معلومه دیگه هر جایی که من باشم دیگه هیچ کسی نباید بشینه، یعنی باید همه سرپا باشن، بگیم بخندیم شروع کنیم و کلی کارهای مختلف انجام بدیم. ما با این گروهمون، گروه گادبند، قراره کلی کارهای خفن انجام بدیم. قراره چیزهایی رو به شما نشون بدیم که شما لذت ببرید. آشپزی میتونه باشه، فام میتونه باشه، کمدی میتونه باشه، هر چیزی میتونه باشه و مطمئنم که خوشتون بیاد. و من میخوام بگم که با شما اینجوری هستیم، صاف و ساده. خودمون میخوام یه ویدیو بگیریم، کار روزمرگیمون رو واسهتون انجام بدیم، دقیقاً مونن این کافه تو هم نشون بده مونن. We are here for cooking food.